رادیو تلویزیون میهن هیچ گونه مسئولیتی در مورد مطالب و دیدگاه‌های مطرح شده و یا مدارک نمایش داده شده از سوی مجریان، تهیه کنندگان، میهمانان و کارشناسان شرکت کننده در برنامه‌ها را ندارد. رادیو تلویزیون خیلی متشکرم. درود بر شما جناب بهبهانی بزرگمهر و بینندگان و شنوندگان این برنامه. امروز 27 جولای یا یولی 2020 برابر با 6 مرداد 1399 است. دوستان گرامی، امروز میخواهم که در خصوص دفاع مشروع در زمان حمله و سرکوب شهروندان توسط یک نظام سرکوبگر مثل جمهوری اسلامی برای شما عزیزان صحبت بکنم، زیرا این روزها پرسش‌های بسیاری در این باره رو از من کردن و من میتوانم اینجا به تفصیل برای شما مواردی رو مطرح بکنم. اما پیش از اینکه وارد جزئیات و روند حقوقی اجتماعی دفاع مشروع بشیم، بهتر هستش که تعریفی در این خصوص رو مطرح بکنید. ببینید، در فرهنگ حقوق مارکس رادین اومده که حق دفاع مشروع حقی هستش که بر اساس اون شخص از خود، از اعضای فامیل خودش و در برخی موارد از اموال خودش دفاع میکنه، حتی اگر منجر به قتل بشه. در حقیقت دفاع در مقابل آنچنان حمله‌ای باید صورت بگیره که اگر به نتیجه برسه به جنایت بی‌رحمانه‌ای منجر بشه و بر این اساس باید قبلاً کلیه اقدامات معقول رو برای جلوگیری از وقوع قتل صورت بده. و این تعریف در حقیقت برای دفاع مشروع در حقوق داخلی کشورها میتواند مصداق داشته باشه. در فرهنگ حقوق بین الملل دفاع مشروع رو به شکل دیگری تعریف میکنن که اعلام میکنن که حق ذاتی دفاع فردی یا جمعی در صورت وقوع حمله مسلحانه به یک کشور تا زمانی که شورای امنیت سازمان ملل اقدامات ضروری رو برای اعاده و حفظ صلح و امنیت بین المللی اتخاذ بکنه، این دفاع باید ادامه داشته باشه. که در حقیقت این تعریف حق دفاع از خود بر اساس ماده 51 منشور سازمان ملل متحد هست و استثنایی مهم بر اصل ممنوعیت کلی توسل به زور در روابط بین المللی محسوب میشه، اگرچه منشور به یک عضو اشاره داره و نه به یک کشور، اما در توافق کلی و اون اتفاق نظراتی و دکترین بین المللی که انجام گرفته و اعلام شده، در واقع میشه گفت هر کشوری رو مطمئن نظر داشته این ماده 51 منشور ملل متحد. و در حقیقت بر اساس همین ماده در صورت وقوع حمله مسلحانه بر ضد یک عضو با شرایطی که خدمتون عرض کردم، هیچ یک از مقررات این منشور به حق ذاتی دفاع مشروع از خود به طور فردی و یا به طور جمعی لطمه‌ای وارد نخواهد کرد. اعضا هم باید اقداماتی رو که در دفاع مشروع از خود به عمل میارن فوراً به شورای امنیت سازمان ملل گزارش بدن. به حیث تاریخی هم در واقع توسل به اسلحه برای دفاع مشروع در مقابل یک نیروی خارجی به عنوان یک قاعده حقوق بین الملل عرفی به روشنی جایگاه خودش رو داشته. به همین جهت هست که
در ماده 51 منشور به حق ذاتی دفاع مشروع به طور جمعی اشاره میکنه و اساساً سازمان‌های مثل ناتو، ورشو که بعد از جنگ دوم جهانی مشخصاً بر اساس حق دفاع مشروع جمعی و برابر با ماده 51 این منشور تشکیل شدند و بر اساس این نوع توافقاتی که صورت گرفت، حمله بر یک طرف به مثابه حمله برای همه تلقی میشه، هرچند که حق دفاع مشروع در حقوق عرفی وجود داشته و از حقوق طبیعی و ذاتی به شمار میره، اما این حق ذاتی با توجه به ممنوعیت عمومی استفاده از زور معنی پیدا میکنه و از طرف دیگر حق عرفی دفاع در حتی در نامه‌ای که ویستر وزیر خارجه امریکا در موضوع غرق کشتی کارولین به مقامات انگلیسی در کانادا در سال 1873 فرستاد، اونجا هم این مسئله مطرح شده و مقامات انگلیسی یک کشتی حامل شورشیان رو که متعلق به امریکا و در سواحل اون کشور رو تصرف کرده بوده، اون رو بر روی آبشار نیاگارا غرق کردن. با توجه به اینکه این فراز شورشیان اساساً یک تعریف ویژه در حقوق بین الملل داره که امیدوارم در یک فرصت مستقل دیگری به تفصیل به این فراز شورشیان بپردازیم که میتواند مورد توجه عزیزان واقع بشه. و در واقع میشه گفتش که وزیر خارجه امریکا طی نامه از مقامات انگلیسی خواست که پوزش بخواد، عذرخواهی بکنه و به دولت امریکا غرامت پرداخت کنه. و با توجه به اینکه اساساً فلسفه مشروعیت دفاع از قدیم در حقوق یونان و روم و حتی فقه اسلامی مورد قبول قرار گرفته، همونطور که در حقوق تازه کشورها و در حقوق بین الملل به اعتبار خودش باقی هست و اون رو یکی از جهات مشروعیت ارتکاب جرم و یکی از جهات استفاده از توسل به زور و نیروی نظامی دونستن. مشروعیت دفاع طی تاریخ به طرق مختلف توجیه شده و حتی مؤلفین هر کدومشون به نحوی در توجیه فلسفه عدم قابلیت مجازات اون نظریاتی رو اعلام کردن. مثلا ایالا یا کارارا یا وولف که از اندیشمندان علم حقوق هستند، در واقع حق حیات از حقوق طبیعی افراد رو در این حق مشروعی حق دفاع مستتر میدونن و به جهتی از جهات اعلام میکنن اگر این حق به خطر بیفته و حفاظت اجتماعی که منظورشون همون حمایت های دولتی هست کافی نباشه یا اساسا توسل به قوه حاکمه و حمایت جامعه میسر نشه، انسان آزاد هست که به وسایل شخصی برای حفظ حیات خودش اقدام بکنه که تمام این افراد حقوق طبیعی رو ضامن اجرای دفاع مشروع میدونن. و حتی یکی دیگر از اندیشمندان سوارز حق دفاع مشروع رو نتیجه غریزی حفظ جان و موجودیت میدونه و اعلام میکنه که این تمایلات در حیوان و انسان یک امر بدیهی هستش و به نظر علمای حقوق طبیعی حق دفاع مشروع در حقیقت یک حوزه عمل بسیار وسیع رو داره، به شکلی که بر اساس این نظریه ها دفاع از کشور در مقابل هر صدمه و همچنین دفاع از اتباع، اموال و دفاع از کشورهای دوست و متحد با استفاده از حق دفاع مشروع رو حتی میسر میدونه و در باره جنگ های نامشروع اعلام میکنه که به منظور حفظ تعادل قوا و برای جلوگیری از تجاوز استفاده از حق دفاع مشروع صحیح هستش.
اگرچه ما تجاوز به ویژه تجاوز به زنان رو در جنگ‌های مسلحانه می‌دانیم که به عنوان یک تاکتیک و یک در حقیقت مؤلفه پیروزی برای اون کشور متجاوز هست که پیروز شده. بر اساس این نظریه دفاع وصف حقی رو که از اون دفاع میشه به خودش میگیره، یعنی یک حقی باید وجود داشته باشه که انسان در صدد دفاع از اون حق و حفظ اون حق بر بیاد. بنابراین هرگاه هر زمان که این حق از حقوق طبیعی باشه، دفاع از اون هم یک حق مسلم طبیعی هست، که البته پذیرش این نظریه کاملا با مفهوم حق دفاع به صورتی که امروزه ما به اون نگاه میکنیم تطبیق نداره، چون اگر حقی که از اون دفاع میشه از حقوق طبیعی نباشه، دفاع از اون هم به طریق اولا از حقوق طبیعی نخواهد بود. و این در حالی هستش که از جمله حقوقی که ارتکاب جرم در مقام دفاع از اون جایز و مشروع میشه چیه؟ حق مالکیته. و در این صورت و در این خصوص ژان ژاک روسو، فیلسوف و نویسنده معروف اتریشی فرانسوی، حق دفاع رو به شکل دیگری توجیه میکنه. کسی که مؤلف قراردادهای اجتماعی و کتابهای آثار دیگری هستش، و اون ابتدا قرارداد اجتماعی رو ایده خودش قرار میده و برابر اون مبنای تشکیل اجتماع رو یک پیمان ضمنی فرض میکنه که بین افراد ملت با دولت بسته شده. و به باور او انسان که یک موجود اجتماعی هست و یکی از افراد اجتماع، مکلف به رعایت حقوق و نظاماتیه که برای حفظ و بقای اجتماع او لازم هستش، و این تکلیف و وظیفه به محض پذیرفتن عضویت این اجتماع خود به خود برای افراد در اون جامعه ایجاد و برقرار میشه. بنابراین به محض اینکه این قرارداد اجتماعی که به سخن دیگر میشود گفت همون قانون اساسی هستش که پایه و اساس در حقیقت نظم عمومی یک جامعه رو میتونه استوار نگه داره، که در اثر اقدام بیرویه و ضد اجتماعی فردی از افراد اجتماع نقض بشه اون قرارداد اجتماعی، عضوی که حقوق و منافعش به خطر افتاده مختار و بلکه مکلف خواهد بود که حق و عدالت رو به وسائل مقتضی برقرار کنه. یعنی چی؟ یعنی اون دفاع مشروع رو در مقابل اون خطرات و تجاوزات به منصه اجرا بگذاره. اون چه که البته روسو متبادر ذهن میکنه این هستش که دفاع وظیفه و تکلیف هر فردی هست، و دیگر این که مبنای دفاع حفظ حقوق اجتماع هست. و البته برخی افراد به این نظریه ایراد گرفتن که دفاع حق بوده و تکلیف و وظیفه نمیشناسه، چون معمولا تکلیف یک مفهوم مذهبی داره. از طرف دیگر به هنگام دفاع مشروع در حقوق داخلی، فرد به صورت مستقیم از منافع خودش به دور از منافع جامعه دفاع میکنه، یعنی هم منافع خودش به صورت فردیه و هم منافع جمعی اون جامعه هست که این فرد ازش دفاع میکنه. در حقوق بین الملل هم کشوری که مورد تجاوز قرار میگیره و متوسل به استفاده از نیروی نظامی میشه، در یک مقیاس گسترده جامعه جهانی در حقیقت از سرزمین، حاکمیت و اتباع خودش دفاع میکنه و از منافع کل جامعه جهانی به صورت مستقیم دفاع نمیکنه، بلکه میتواند به طور غیر مستقیم تفسیر بشه. و زمانی که دفاع مشروع منافع جامعه و
کل جامعه جهانی به صورت غیر مستقیم مورد حمایت قرار میگیره که در مواردی که فرد یا کشور مورد تعدی و تجاوز قرار میگیرن، چون از یک سو اجتماع نتونسته از خطری که متوجه یکی از اعضای خودش شده به موقع جلوگیری کنه و از طرف دیگر به علت ناگهانی بودن اون خطر مجال توسل به قوای دولتی هم نبوده، که البته اونجایی هم که اعلام میکنه اجتماع نتونسته خطر رو مرتفع بکنه، بیشتر مطمئن نظرش دولت و نیروی انتظامی و نظامی اون جامعه هست که یکی از اساسی ترین وظایفشون حفظ نظم و حمایت از حقوق فردی و اجتماعی شهروندان اون جامعه باید باشه. و در حقیقت میشه گفتش که به صورت منطقی و اخلاقی طبیعیه که بایستی به شخص تهدید شده حق داد که از خودش رفع خطر بکنه، و چون اعطای این حق از اون جهت که عمل متعرضی رو که موجب برهم زدن نظم جامعه هم خواهد شد خونسا کرده و از این بیشتر منفعت برای شخص مورد تردید در حقیقت از حق و منفعت جامعه هست که توسط اون فرد مورد حمایت و دفاع واقع شده. هگل، فیلسوف مشهور آلمانی که میشه وی رو از پیشگامان این نظریه دونست، او در رساله فلسفه حق خودش اعلام میکنه که حمله نفی حق هست و دفاع نفی این نفی، بنابراین اثبات حق هست. یعنی شما وقتی که دفاع مشروع رو در برابر حمله به مرحله اجرا میگذاری، در حقیقت میخوای عملا اعلام بکنی که این حمله با اجرای این حمله توسط فرد متخاصم حق دفاع از من رو در واقع میخواد از بین ببره، که من در دفاع این حقی که برای من وجود داره رو به منصه اثبات میگذارم. طرفداران عدالت مطلقه باورشون به این هستش که دفاع در مقابل تعرض ظالمانه نوعی جبران بدی با بدی هستش، و حتی مصنف آلمانی این نظریه رو در یکی از کتابهای خودش تحت عنوان دکترین دفاع مشروع بر همین اساس توجیه و استدلال کرده. اون اعلام میکنه که دفاع پاداش مشروع بدی و زیانی هستش که از تعرض تولید میشه، یعنی در حقیقت محصول اون تعرض هست، و به این شکل بدی جبران شده از جبران اون که استقرار نظم جامعه هست تعمیم میشه. در حقیقت انجام بدی در مقابل بدی نوعی مجازاته که نسبت به شخص خاطی صورت میگیره و هیچ عمل خلافی بدون پاسخ باقی نمیمونه. اشکالی که به این نظریه وارد شده این هستش که تکرار چنین مواردی در نهایت میتونه منجر به هرج و مرج و بی‌نظمی در جامعه بشه، و در توجیه این مسئله طبیعیه که نظریات مختلفی هم ارائه شده، که یک نظریه این هست که اگر افراد اکتفاء به قدر کفایت رو مورد نظر قرار بدن، هم امنیت حقوقی افراد حفظ میشه و هم جامعه دچار هرج و مرج نمیشه. و یا اینکه نظر دیگری اعلام میکنه که هر زمانی که دو حق معارض یک دیگه باشن و لازم باشه که برای حفظ یکی از اون دو دیگری فدا بشه، قاعدتاً بایستی اون حقی که دارای اهمیت کمتری هست فدا بشه. بدیهی است که حقوق کسی که مهاجم هست اینجا از اهمیت کمتری برخورداره و افکار عمومی از اتلاف حق مهاجم کمتر متأثر میشه تا اتلاف فردی که مورد تجاوز قرار گرفته. از این تعاریف و نظریه های در خصوص
فلسفه دفاع مشروع که بگذاریم، طبیعی هست که مشروعیت دفاع دارای یک شرایط ویژه خاص خودش هست و عمل انجام عمل دفاع مشروع مشروط است به داشتن شرایطی و رعایت ضوابطی که بدون وجود اون شرایط و قواعد انجام دفاع خودش هم نوعی تجاوز محسوب میشه که یکی از شرایط اساسی استفاده از حق دفاع مشروع وقوع تجاوز هست، به این معنی که باید تجاوزی صورت بگیره تا به منظور مقابله با اون استفاده از دفاع مشروع مجاز بشه. از همین جهت است که در جریان کوشش هایی که برای به دست آوردن تعریفی از تجاوز به عمل اومده، این مسئله که بین مفهوم تجاوز و مفهوم دفاع مشروع ارتباط نزدیک وجود داره به کرات مورد تاکید قرار گرفته و اظهار نظر شده که اصطلاح دفاع مشروع و تجاوز در واقع لازم و ملزوم یکدیگر هستند، به این شکل که اقدام به عمل تجاوزکارانه از طرف یک دولت حق دفاع مشروع رو برای دولت دیگر به وجود میاره، یا عمل تجاوزکارانه نیروهای نظامی به مردم غیر نظامی در یک جامعه حق دفاع مشروع رو برای اون مردمان غیر نظامی و بدون سلاح فراهم میکنه. یکی دیگه از شرایط اساسی برای استفاده از حق دفاع مشروع در واقع ضرورت هست. برای استفاده از حق دفاع مشروع ضرورت موقعی وجود خواهد داشت که اقدام به دفاع و استفاده از نیرو برای مقابله با تجاوز فوریت داشته باشه. تجاوز شدید و خرد کننده و در واقع انتخاب یک راه دیگری اساسا میسر نباشه و مجالی هم برای تأمل وجود نداشته باشه. اگرچه متن ماده 51 منشور سازمان ملل متحد در این خصوص وجود حالت ضرورت شرط استفاده از حق دفاع مشروع رو اونجا محسوب کرده، صراحتی هم نداره که به صورت مشخص و مستقل بیان کرده باشه، اما از فهوای متن ماده 51 این منشور برمیاد که مسئله ضرورت شرط استفاده از حق دفاع مشروع رو در اونجا گنجونده. بنابر این اساس با اطمینان میشه گفت که به موجب مقرراتی که در ماده 51 منشور وجود داره، وجود حالت ضرورت شرط اساسی و لازم برای استفاده از حق دفاع مشروع هست. در حقیقت میشه گفت که استفاده از حق دفاع مشروع شرط ضرورت در اون همونطور که عرض کردم مستتره، زیرا بدون هیچ گونه تردیدی میشه گفت که وقتی حمله مسلحانه به وقوع میپیونده و کشور مورد تهاجم نظامی قرار میگیره و سازمان ملل متحد هم اقدام به عمل نمیاره، ارکان ضرورت یعنی فوریت، خرد کننده بودن، محلی برای تأمل باقی نبودن و عدم امکان انتخاب راه دیگه خود به خود محقق شده. شرط دیگر در زمان انجام دفاع مشروع که رعایت اون الزامی هست، حفظ تعادل و تناسبه. یعنی اقداماتی که در جهت دفاع صورت میگیره باید معقول و متناسب با عملیات تهاجمی باشه. این حق برای پاسخگویی حمله و دفاع از حقوق اساسی به ویژه در نظر گرفته شده و برای پاسخگویی به خطری غیرقانونی که اون حقوق رو تهدید میکنه میتونه مورد استفاده قرار بگیره. به شکل دیگری میتونم عرض کنم که لزوم رعایت تناسب در استفاده از حق دفاع مشروع پیش از تصویب منشور سازمان ملل متحد در روابط بین دول
به کرات مورد استفاده و تایید قرار می گرفته و در ماده 51 منشور گرچه اقدام به دفاع مشروع محدود به رعایت تناسب نشده، اما میشه با اطمینان به رعایت تناسب حکم کرد، چون مفهوم دفاع اقدام به دفع حمله هست و نه زائد بر اون. از طرف دیگر ماده 51 منشور با حقوق بین المللی عرفی هم یک ارتباط محکمی داره و جز اون چه که در ماده تصریح شده در سایر مقررات حق دفاع مشروع حقوق بین المللی عرفی از جمله تناسب رو در حقیقت در زمان استفاده باید رعایت کرد، که این مقررات و تناسب در ماده 51 منشور سازمان ملل مندرجه و از این بیشتر دفاع پاسخ به یک خطر پیش اومده است و باید در حدود ضرورت و برای رفع خطر صورت بگیره و نه بیشتر و زائد تر از اون. اگر دولتی بعد از دفع حمله به عملیات تهاجمی دست بزنه، طبیعیه که عملش دفاع مشروع نیست. اما اینها بیشتر جنبه بین المللی داشت. بسیار مناسب هستش که ما در حقیقت فلسفه دفاع مشروع رو در حقوق داخلی و حقوق جزایی در ایران راجبش بحث بکنیم، که تا پیش از تدوین منشور ملل متحد دفاع از خود برای حفظ برخی از حقوق اساسی یک وسیله قانونی بوده، مثل حراست از تمامیت ارضی، استقلال سیاسی، حمایت و پشتیبانی از اتباع اون جامعه و برخی حقوق که جنبه همون ماهیت اقتصادی و اجتماعی داشته، حتی اگر نقض این حقوق مستلزم توسل به زور نبوده. این وسیله قانونی به دولت‌ها اجازه می‌داد که پیش از وقوع حمله مسلحانه علیه اونها برای حفظ حقوقی که مطرح کردن با توسل به زور اقدام بکنن، که این اقدام در حقیقت بر پایه مفهوم دفاع بازدارنده، دفاع پیشگیرانه یا دفاع پیشدستانه در حقوق بین الملل سنتی مطرح بود و پایه این مفهوم بر عرف حقوق بین الملل بود، که ریشه های اون رو میشه از اظهار نظر دانیل وبستر، وزیر امور خارجه وقت ایالات متحده، در خصوص قضیه کشتی کارولین استنباط کرد. بود حتی اعلام کرده بود که ضرورت اقدام پیش از حمله مسلحانه رو به این شکل مورد طرح قرار داده بود که اگر شدت و فوریتی در واقعی احساس بشه و امکان انتخاب وسیله و فرصت رسیدگی در بین نباشه، دولت‌ها این حق رو دارن که اقدام به دفاع بازدارنده یا پیشگیرانه رو انجام بدن و به اون متوسل بشن. و بر همین اساس طبق حقوق بین الملل سنتی، زمانی که تهدید قطعی علیه دولتی وجود داشت، حتی اگر حمله هم صورت نگرفته بود، این دولت مورد حمله قرار گرفته شده که در حقیقت در شرف حمله قرار گرفته شده، میتونست به دفاع از خودش بپردازه. و اما با تدوین منشور ملل متحد، مبانی مفهوم دفاع از خود یا دفاع مشروع دگرگون شد و یک مفهوم تازه رو همونطور که خدمتون عرض کردم در ماده 51 این منشور متجلی شد و مورد تصویب و تایید بسیاری از کشورها واقع شد که در شرایط ضرورت از اون میتونن استفاده بکنن. در واقع میشه گفتش که حق دفاع مشروع اونطور که در منشور ملل متحد پیش بینی شده، حاکی از بودن نظام امنیت
دست جمعی محدود بوده. یعنی در واقع میشه گفتش که این نشون میده که تشنج بین شرق و غرب و اختلافاتی که قدرت‌های استعماری رو در جهان سوم به اقدام بر ضد یکدیگه واداشته، ضربه نهایی رو به نظام امنیت دست جمعی وارد کرده. این شکست آشکار در حقیقت به طور طبیعی دولت‌ها رو مجبور به تفسیر حق دفاع مشروع با توجه به وضعیت تازه و ارائه تفسیراتی که روز به روز وسیع‌تر از ماده 51 که منشور ملل متحد هست مجبور خواهد کرد. و این وضع جز مشروع جلوه دادن تمایل دولت‌ها به درگیری و توسل به زور و حتی جنگ به قصد تحقق منافع و آرزوهایی که از سوی اونها حیاتی تلقی میشه کاری نخواهد کرد که و به همین شکل بود که عراق برای استتار تجاوز خودش علیه ایران به مفهوم دفاع مشروع بازدارنده استناد کرده است و دامنه حق دفاع از خود به شکلی در منشور تنظیم شده که موجب ایجاد یک بحث و اختلاف نظر اساسی شده که دو نوع تفسیر در این اختلاف نظرها وجود داره، یکی تفسیر محدود کننده یا مزیق هست و دیگری تفسیر گسترش دهنده یا موسع. در واقع میشه گفتش که بر اساس دیدگاه غالب یا همون تفسیر محدود کننده، حق دفاع مشروع از جمله دفاع از خود به وسیله زور مسلحانه هست، یعنی تنها در صورتی میتونه وجود داشته باشه که یک حمله مسلحانه رخ بده، به این معنا که حق دفاع از خود با توسل به زور مسلحانه علیه اقدام خصمانه‌ای که حمله مسلحانه نیست وجود نداره و در چنین مواردی تنها میشه از اقدامات قهری و غیر مسلحانه استفاده کرد. و در مرحله دیگر با نگاه دیگری این تفسیر نشون میده که دفاع از خود برای پیش دستی یعنی بازدارنده یا پیشگیرانه، یعنی دفاع علیه حمله قریب الوقوع، اینجا میگه که مجاز نیست، چون منشور دفاع از خود رو به مواردی که حمله مسلحانه رخ میده محدود کرده. اما بر اساس تفسیر موسع، حق دفاع از خود از جمله دفاع از خود که در رابطه با حملات مسلحانه هستش در مقابل یک حمله مسلحانه یا در مقابل دیگر موارد که نقض حقوق اساسی یک کشور که به حمله مسلحانه حتی منجر نمیشه، این مجازه. در میخواد بگه که این تفسیر در واقع حق دفاع از خود انقدر مفهوم وسیع داره که صرفاً خلاصه در یک حمله مسلحانه نمیشه و در این تفسیر دفاع از خود در واقع پیش دستی مجاز هست. در مفهوم گسترده تر میشه گفت که اگر حمله مسلحانه صورت بگیره، صرفاً یک نمونه مهم از حق طبیعی و گسترده دفاع از خود هست که سزاوار تأکید همون ماده 51 منشور سازمان ملل. و البته طرفداران این دیدگاه اعلام می‌کنند که منشور دامنه حق ذاتی و طبیعی دفاع از خود رو طبق حقوق بین الملل عرفی به هیچ وجه تضعیف نمی کنه و استدلال میشه که این حق با اینکه در حد حس غریزی محض یعنی دفاع از حاکمیت خودش نیست، باز هم دفاع از خود با توسل به زور توسط نیروی مسلحانه رو نه تنها در برابر یک حمله بلکه در دفاع از حقوق غیر از حق رهایی از حمله مسلحانه هم مجاز میدونه. اما هیچ فهرست روشنی از چنین حقوق اساسی دیگه در تاکنون البته در حقوق بین الملل سنتی به وجود نیامده و این تفسیر
از سوی دولت‌هایی به عمل میاد که میخوان اقدامات زورمندانه غیر قانونیشون رو در چارچوب مفهوم دفاع از خود جای بدن. و از طرف دیگر در زمان تدوین اعلامیه حقوق و وظایف دولت‌ها در سال 1949 در کمیسیون حقوق بین الملل، زمانی که بحث در مورد حق دفاع از خود بود، اونجا هم عقاید و نظریات مختلفی پیرامون کاربرد زور پیش از وقوع حمله مسلحانه ابراز شده بود که سرانجام یک توافق جمعی به عمل اومد که هر دولتی در واقع دارای حق دفاع فردی و جمعی از خودش در برابر حمله مسلحانه هست. و این دفاع توافق نشان میده که مفهوم دفاع از خود پیش از وقوع حمله مسلحانه و به صرف قطعی بودن حمله پذیرفته نشده، که در این باره هم نظریات بسیار گسترده و مخالف و اینها صورت گرفته. و البته این موضوع بعد از جنگ جهانی دوم بیشتر مطرح شد و مکتب موافق با این عقیده برای توجیه ادامه عملیات نظامی از طرف متفقین تا تسلیم بلاشرط دولت متجاوز نازی به مفهوم دفاع مشروع استناد می‌کردند و اعلام می‌کردند که در صورت که یک تجاوز با نقشه قبلی صورت گرفته، دفاع مشروع ممکنه که تمدید بشه، حتی اگر متجاوز به خارج از قلمرو کشور اشغال شده رانده شده باشه و ممکن هست که دفاع در برخی موارد استثنایی تا امهاء کامل نیروهای مسلح دولت متجاوز ادامه پیدا بکنه و به تحمیل معاهده صلح با او منجر بشه. خب طبیعی هست که در چارچوب سازمان ملل که به طور قطع به منزله کوششی هست برای تمرکز قدرت، دفاع مشروع تا زمانی که شورای امنیت اقدامات موثری رو جهت متوقف ساختن متجاوز و استقرار صلح و امنیت به عمل نیاره ادامه خواهد داشت و کشور مورد حمله تنها داور تشخیص موثر بودن اقدامات خودش به حساب میره. و از طرف دیگر دفاع مشروع در جامعه بین المللی مثل داخل کشورها در زمینه جزایی مورد استفاده قرار میگیره، یعنی در آن واحد عملی برای حفظ خود هست و اقدامی برای مجازات متجاوز، یعنی دو عمل حقوقی صورت میگیره. در واقع حقوق بین الملل از این به بعد با مبانی حقوق خصوصی یا همون حقوق اشخاص مخلوط میشه و پروتکل حل و فصل مسالمت آمیز اختلافات بین المللی که در سال 1924 به تصویب جامعه ملل رسید، جنگ تجاوزکارانه رو نقض همبستگی و یک جرم بین المللی توصیف کرد، که البته بعد از اون تجاوز و اینها مسئله جرائم جنگی رو هم مطرح کردند. و اینکه در رابطه با کشور عزیزمون ایران و با توجه به مسائلی که در حال حاضر ما همه شاهد هستیم، از جمله قراردادهایی که با کشورهای دیگر منعقد میشه و به ویژه تفاهم‌نامه‌ای که به مدت 25 سال در دولت جمهوری اسلامی با دولت چین تنظیم کرده، این هستش که میشه گفتش که یک نوع استعمار و یک نوع مستعمره شدن کشور ایران رو در پی خواهد داشت، اگرچه این تفاهم نامه به حیث حقوقی جایگاه قرارداد رو نداره، چون که تفاهم نامه اساساً درش الزامی صورت نمیگیره، ولی در قرارداد الزام دو طرف به انجام اون تعهدات و مسئولیت ها وجود داره. و از طرف دیگر ما میبینیم که در داخل
با توجه به اینکه یک زمان، یعنی در زمان پهلوی ها دوره اول و دوم، ارتشی بود که مستقل بود و وظایف بسیار بنیادین و اساسی داشت و یکی از این وظایف در حقیقت حمایت از مردم، در کنار مردم بودن بود و اینکه بتواند در زمانهای ضروری حامی مردم باشه، پشتبان مردم باشه. اما بعد از استقرار جمهوری اسلامی در ایران و تأسیس سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، به تدریج ارتش ملی از بین رفت و در حال حاضر هم بسیاری از وظایف اساسی به موجب قانون اساسی و اساسنامه سپاه به بر عهده سپاه قرار گرفته و در حقیقت یک سری وظایف جنبی و حاشیه‌ای رو به ارتش سپردن که اون هم بسیار محدود هست و در حقیقت میشه گفتش که یک سری تبعیض‌های اساسی هم بین سپاه و ارتش قائل شده آقای خامنه‌ای، رهبر این انقلاب و نه رهبر ایران، و این موجب میشه که به حیث اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی اون کاربردی رو که یک ارتش ملی میتواند در جامعه خودش اعمال بکنه، ارتش در ایران این امکان و این جایگاه رو نداره. و در واقع میشه گفتش که یکی از ویژگی‌های ارتش و پلیس ملی در یک کشور دموکراتیک این هستش که قوانین مربوط به نیروی نظامی در یک جامعه دموکراتیک قاعدتاً با قوانین مربوط به این نیروها در یک حکومت استبدادی تفاوت داره. اگر در استبداد ارتش و پلیس در خدمت ولی فقیه و شاه و اینها باشه، در دموکراسی، در یک نظام دموکراسی، این نیروها خدمتگزار مردم هستند، حافظ صلح، امنیت، استقلال کشور، آزادی و آسایش مردمند. ارتش ملی یعنی ارتش خادم ملت که فرماندهی عالیه اون با مجلس و دولت منتخب مردم هست و در قالب دموکراسی ها اعلان جنگ و اعزام ارتش به کشور دیگر به رأی و توافق مجلس نیاز داره. با توجه به اینکه ما میبینیم که در ایران هیچ یک از این موارد اساساً انجام نمیگیره و پرسنل ارتش ملی افزون بر اون آزمایش‌های نظامی، آزمایش‌های لازم دیگری رو هم میگذرونن که مهمترین اونها آموزش دفاع از قانون اساسی دموکراتیک هست، حقوق انسانی و شهروندی، پایبندی به قانون و راه‌های پیشگیری از تبدیل این ارگان‌ها به ابزاری منافی حاکمیت ملت است. ارتش و پلیسی که در خدمت دیکتاتوری و قائم به فرد نباشند، ابزار سرکوب و جنایت این یا اون مقام، فرد، گروه، حزب یا ایدئولوژی قرار نمی‌گیرند و مجری وظایف تعیین شده در قانون اساسی دموکراتیک و تنها در خدمت ملت هستند و تحت فرمان نمایندگان و مسئولان منتخب مردم انجام وظیفه میکنند و نه توسط مسئولان منتصب. در جوامع دموکراتیک ارتش و پلیس وظایفی رو که در قانون اساسی دموکراتیک برای اونها تعیین شده به اجرا میذارن. برای نمونه رعایت حقوق انسانی و شهروندی، برخورد مساوی و توأمه با احترام به تمامی شهروندان، توجه به اینکه هیچ کس مجرم شناخته نمیشود، یعنی اجرای اصل براءت، اصل جهانی براءت، مگر اینکه حکم او در دادگاهی صالح ثابت شده باشه که
در واقع میشه گفتش به باور برخی صاحب نظران گذار به دموکراسی کودتا به عنوان یکی از شیوه های گذار از بالا در واقع نقش مهمی در توسعه دموکراسی در جهان داشته و گذارشناسان نباید از اهمیت مطالعه کودتاهای دموکراسی خواهانه حتی غفلت بکنند. مشهورترین این نمونه ها همون کودتای افسران جوان ارتش پرتغال در آپریل 1974 هست و کودتاهای دموکراسی خواهانه اگرچه در تحکیم دموکراسی نمیتونه نقش چندانی رو ایفا بکنه، اما در تسریع گذار به دموکراسی میتونه کاملا نقش داشته باشه و یکی از فواید کودتا با هدف گذار به دموکراسی حقیقتا کاهش هزینه هایی هستش که جامعه مدنی باید برای سرنگونی روند غیر دموکراتیک حاکم بپردازه. در بسیاری موارد هزینه درگیری نظامیان دموکراسی خواه با هیئت حاکمه مخالف دموکراسی به مراتب کمتر از هزینه انقلاب مردم علیه رژیم غیر دموکراتیکه. با این حال نقش نظامیان در گذار به دموکراسی صرفاً به کودتاهای دموکراسی خواهانه محدود نمیشه. پاره ای از همین نظامیان به رغم اقتدارگراییشون توسعه گرا هم هستن و در دراز مدت راه رو برای ورود دموکراسی به کشور خودشون هموار میکنن، مثل کره جنوبی، شیلی که راه رسیدن به دموکراسی رو از این مسیر طی کردن و پاره ای از نظامیان هم عاقلانه این رو درک میکنن که در دموکراسی برای همگان منافعی هست که در سایر نظام های سیاسی یافت نمیشه. نظامیانی که از این قسم داوطلبانه حکومت رو تحویل غیر نظامیان میدن، مثلا در گواتمالا یا اکوادور نظامیان به اختیار از مسند قدرت برخواستن و در جای واقعی خودشون نشستن. رهبران سیاسی گواتمالا اعلام کردند که ارتش گواتمالا طراح و پاسدار اصلی پروژه دموکراتیک شدن در این کشور هستش و به غیر از این حتی در حقیقت میشه گفتش که در لهستان اون جنبش همبستگی که صورت گرفت موجب شد که سران جنبش همبستگی با در واقع اون رئیس جمهور و نخست وزیریشون وارد تعامل بشن و اونها امتیازاتی رو به ژان پیر بدن تا دموکراسی در لهستان پا بگیره. بنابراین نقش مثبت نظامیان در گذار به دموکراسی رو به صورت کلی میشه نشأت گرفته از توسعه گرایی و دموکراسی خواهی اونها دونست که در واقع میشه گفتش که یکی از وظایف مهم نظامیان و ارتش در هر جامعه ای کمک به مردم هستش و ارتش به عنوان یکی از ارکان اصلی دولت مدرن که در حقیقت گویای انحصار قوه قهریه اون هم هست، نقش کلیدی در ساختار جامعه و حکومت تازه و روابط متقابل اونها با هم داره و این در حالی هستش که بر اساس اصل 150 قانون اساسی در ایران که توسط جمهوری اسلامی تدوین شد، وظیفه سپاه نگهبانی از انقلاب و دستاوردهای اون بیان شده و در اصل 143 همین قانون وظیفه ارتش رو پاسداری از استقلال و تمامیت ارضی و نظام جمهوری اسلامی دونسته و به موجب این تعاریف نه تنها وظیفه معروف حفظ تمامیت ارضی که یک وظیفه کمتر معروف
پاسداری از نظام جمهوری اسلامی رو به عنوان یکی از مسئولیت‌های اصلی ارتش مورد تاکید قرار داده که این مسئولیت دوم ارتش در حیطه داخلی از یک طرف عموماً عملگرا هستش و از طرف دیگر با هدف تأمین کارآمدی مشروعیت‌زا برای حکومتشون به نوسازی جامعه همت می‌کنن. با توجه به اینکه ما می‌دانیم که به شکل قانونی و به صورت پرکتیک و عملی جمهوری اسلامی بعد از شکستی که در انتخابات مجلس در اسفند 98 اون شکست رو دریافت کرد، به حیث حقوقی اساساً هیچ گونه مشروعیت حقوقی و قانونی نداره، اما در عمل ما میبینیم که قوه قضاییش حکم اعدام 8 تن از معترضینی که در اعتراضات آبان ماه 98 و 96 همون دی ماه 96 صورت گرفته بوده، حکم اعدامش در دیوان عالی کشور تایید شده و این ناشی از دو مقوله هست. یکی مسئله گسترش رعب و وحشت بین دیگر مردمان جامعه بزرگ ایران و اینکه به اعتراضاتشون پایان بدن و در غیر این صورت سرکوبی ها توسط این رژیم سفاک ادامه خواهد داشت. از طرف دیگر که جنبه برون مرزی داره، تنظیم یک سری تفاهم‌نامه ها یا قراردادها و فروش منابع طبیعی و منافع ملی ایران به دیگر کشورها نشأت گرفته از استیصال و این مسئله است که خودشون می‌دانند که از جانب مردم مشروعیتی ندارند و آنچه که در حال حاضر مهم هست صرفا ادامه حیات اینها هست و نه مشروعیت. از طرف دیگر با توجه به وضعیتی که در حال حاضر در ایران ما مشاهده می کنیم و مردم تحت هر موارد و شرایطی توسط این حکومت جنایتکار سرکوب میشن، اعدام میشن، از بین میرن و با توجه به گسترش این بیماری کرونا که دولت اسلامی در ایران هیچ گونه حمایت بهداشتی درمانی اقتصادی و حقوقی از مردم این جامعه بزرگ ایران نکرده، این هستش که حقیقتاً در واقع نظامیانی که در قالب ارتش سابق در ایران هستند باید به وظیفه اصلی و بنیادین خودشون عمل کنند که اون هم در کنار مردم ایستادن هست و اینکه در حمایت از مردم قیام بکنند و به این حکومت خیانتکار جنایتکار پایان ببخشند. در واقع میشه گفتش که اگرچه یک ارتش ملی و پرورش افسران متخصص که سمت و سوهای سیاسی و عقیدتی اونها بر باورهای ملی و میهن دوستان سایه نیندازه، از موارد مهم و اساسی وجود یک ارتش ملی هست و از این بیشتر محیط آموزشی و تربیتی نیازمند رفاه مناسب، اعتماد متقابل بین فرماندهان و بدنه و رضایت پرسنل هست که در بیش از 41 سال گذشته این مجموعه شرایط نه تنها در ارتش بلکه در هیچ نهاد مدرن و متعارف دیگر لشکری و کشوری در ایران وجود نداشته و جمهوری اسلامی یک نظام دینی و ایدئولوژیک قرون وسطایی هست که هیچگاه نمیخواد با تکیه بر آموزش ها و ساختارهای مدرن و متعارف قرار بمونه و خودش رو حفظ بکنه. از همین جهت هست که انواع و اقسام نهادهای موازی رو
در کنار ارگانهای متعارف به وجود آورده و هیچ هدفی جز این نداره که ظاهراً برای حفظ اونهایی که برای حفظ انقلاب شکل گرفته بودن رو نمیخواهد بعد از 41 سال منحل بکنه و یا در نهادهای متعارف اونها رو ادغام بکنه. اینه که ارتش با وجود فرماندهان سرسپرده هنوز هم نمیتوانند مورد اعتماد سران جمهوری اسلامی باشند. و از طرف دیگر آنچه که این روزها در واقع نسبت به سخنان انتقادی آقای دریادار حبیب الله سیاری ما میبینیم که چگونه مورد بحث و گفتگو در جامعه شده و با توجه به اینکه اعتراض ایشون در وهله اول تبعیض‌هایی هست که بین وظائف و حقوق و تکالیف سپاه و ارتش توسط آقای خامنه‌ای صورت گرفته و غیر از این مسئله فعالیت‌های اقتصادی سپاه هست که به صورت بسیار گسترده وجود داره و منع ارتش از فعالیت اقتصادی که بخش دیگری از انتقادات آقای سیاری هست و ابراز نارضایتی او از فعالیت‌های اقتصادی نیروهای مسلح. و از اینها گذشته من فکر می‌کنم که در حقیقت با وجود تمام این مسائلی که خدمتون عرض کردم یک واقعیت رو نمیشه پنهان کرد که ارتش در مقایسه با سپاه پاسداران احساس تبعیض و نارضایتی جدی میکنه و این احساس نارضایتی روز به روز بیشتر میشه و نشانه های علنی از اون دیده میشه و فرماندهان بیشتری از ارتش جسارت میکنن تا نارضایتی خودشون رو بیان بکنن و این مسئله ای هست که تاکنون و در این حد بی سابقه بوده. و اما فارغ از همه این موارد و با مرور تاریخ مبارزاتی و نقش ارزنده ارتش در کشورهای گوناگون و در چنین مقطع حساسی مطالبات مردم از ارتش در واقع آن بخش از ارتش سابق که همواره به حیث اخلاق و پرستیژ و منش همواره خودشون رو در کنار مردم احساس میکنن میتونه بر مبنای عقلانیت از یک طرف و از طرف دیگر بر اساس وضعیت کنونی و گسترش اعتراضات قانونی و مسالمت‌آمیز مردم که همواره توسط این رژیم اهریمن مورد سرکوب، زندان، شکنجه و اعدام قرار میگیرند باید که در کنار مردم و در مبارزه علیه این نظام فقاهتی باشند. من متشکرم از شما جناب آقای بهبهانی و دوستانی که به این برنامه توجه داشتند.